بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره بیتوایز اپراتورز میخوانیم و میفهمیم که بیتوایز اپراتور چی میباشد و چندین مثال را همچنان کار میکنیم. قسمی که از اسمش معلوم میشود بیتوایز، به این معنی که همه کلکولیشنش بیت به بیت میباشد، یعنی بیتوایز بیت به بیت، همه سر و کارش با بیت میباشد. این بیتوایز اپراتورز عبارت از اند میباشد، آر می باشد، اگزار می باشد، همچنان نات می باشد، لفت شفت اپراتور می باشد و همچنان رایت شفت بیتوایز اپراتور می باشد که در این باره ما همش کار میکنیم و میبینیم که چه قسم هر یک بیت کار میکند. در عموم وقتی که ما یک دیتا و یا یک انپوت میکنیم، آنها تبدیل میکنه به بیت همه دیتا را و کلکولیشن بیتوایز میکند، بعداً برای ما جواب میدهد، دوباره کنورت میکند در فرمت خود. پس میریم میبینیم در ایدی خود و چندین مثال را کار میکنیم. بعد از ساختن فایل در ایدی ما شروع میکنیم با هش include و standard input output را معرفی میکنیم در پروگرام خود و یا همه include میکنیم. از سنیپت مین استفاده میکنیم و شروع میکنیم با یک وریبل به اسم ریزلت و ریزلت را به ریزلت میدیم 5 بیتوایز اپراتور 7. قبل از اینکه ما ایره پرینت کنم برای شما نشان میدم که چه قسم اینها کار میکند. برای 5 ما در بیتس داریم 0101 و همچنان برای 7 داریم 0111. پس وقتی که ما بیتوایز اپراتور را کار میکنیم، بیتوایز آن مساوی می شود به مانند لاجیکال اپراتور هر دو باید مثبت باشد تا قیمت جواب آن همچنان مثبت باشد، غیر آن برای ما 0 می دهد. پس نوشته می کنیم 0 می باشد، 1 می باشد و 01 بازم 0 می باشد و همچنان 1 می باشد. پس قیمت آن چند می باشد؟ 5. برای ما اگر ما ایره پرینت کنیم حتما برای ما 5 پرینت می کند. پس نوشته می کنیم the result for bitwise operator bitwise and of 5 and 7 is %d و نوشته میکنیم result. اگر ما بعد از کنترل S پروگرام خود را رن کنیم، خب ما چی را فراموش کردیم؟ کاما. بعد از کنترل S دوباره ما پروگرام خود را رن میکنیم. بعد از کنترل S پروگرام خود را دوباره ما رن میکنیم و میبینیم که برای ما جواب آن 5 داده شد. 0101 جواب آن 5 می باشد. برای همین برای ما جواب 5 داد و می توانیم از هر یک قیمت باشد استفاده کنیم. اینجا هم کمیت میدم bitwise
اپریتر. and bitwise operator و همچنان برای or bitwise operator. در or ما خوانده بودیم که کافی است یکی از آنها مثبت باشد جواب ما مثبت میدهد. پس یک هر دو یک باز هم 0 و 1 جوابش 1 و باز هم 1 جوابش 1 و 0 0 0 می باشد. و جواب آن bitwise or percentage result. خب درست شد. اینجا اگزار میگیریم. اگزار در اگزار چی میکند؟ اگر 1 بود و یا هم 0 0 بود ما 0 میگیریم. فقط باید یکی از آنها مثبت باشد تا جواب را برای ما مثبت بدهد. پس 1 0 می شود، 0 و 1 می باشد، 1 و 1 0 می باشد و همچنان 0 0 0 می باشد. و برای اگزار نوشته کنیم اگزار و علامه‌اش هم تغییر بدیم. همچنان ما نات اپریتر داریم. نوشته میکنیم نات bitwise اپریتر. در نات اگر 1 باشد، این را تغییر بدم، اگزار و آر نات. در نات اگر 0 باشه 1 میگیرد، 1 باشد 0 میگیرد و همچنان 0 باشه 1 میگیرد و 1 باشد 0 میگیرد. of 5. قبل از رن کردن باید ما از \n استفاده کنیم تا هر یک اوتپوت ما در خط جداگانه باشد. خب بعد از کنترل S ما کد خود را رن می کنیم. برای نات فعلا از عدد منفیش میگذاریم، فقط عدد را میگیریم، از ساینش میگذاریم چون باید ما از انساین استفاده کنیم و اگر از انساین استفاده کنیم اینجا برای ما یک رندم قیمت میدهد که بحث بزرگ است، از توز کامپلمنت استفاده می شود. برای همین ما قیمت منفی میگیریم. پس ما فهمیدیم که در آر چه قسم 7 گروه و همچنان در اند چه قسم 5 گروه. و حالا بیتوایز اپریتر اگزار دو جواب داد برای ما. چرا جواب دو داد؟ چون قیمت بیتوایز را کلکولیت کرد و هرچی قیمت بیتوایز آن بود برای ما دوباره کنورت کرد و قیمت عددی آن را برای ما در جواب نوشته کرد. همچنان ما برای 5 در بیتوایز اپریتر نات منفی 6 گرفتیم، ولی از منفیش میگذاریم چون از توز کامپلمنت استفاده کردن و یک مبحث بزرگ می باشد. همچنان ما
لفت شیفت و رایت شیفت داریم که آن را همچنان ما پرینت کرده میتونیم. پس نوشته میکنیم ریزالت مساوی می شود به 5 لفت شیفت و پرینتش میکنیم print if the result of left shift for 5 is %d و بعد از %d result. ما چند باید لفت شیفت بدیم؟ باید 2 بدیم، 2 لفت شیفت. بعد از کنترل اس ما کد خود را رن میکنیم و میبینیم که جواب ما 20 گرفته شد. چه قسم 20 گرفته شد؟ حالا ما یک کامنت میکنیم، از اینجا کاپی کردم تا براحتی ما نوشته کرده بتانیم. left shift operator left shift. جواب آن چی آمد؟ 10100. لفت شیفت به این معنی قیمت 5 را در بیت به طرف چپ چند عدد بردیم؟ 2. پس 2 عدد ما میبریم شاید طرف چپ. باید دست راست چی بماند؟ چی نوشته کنیم؟ 0. پس قیمت آن می شود 20. به همین ترتیب ما از رایت شیفت استفاده می کنیم و قیمت 5 در رایت شیفت و یا هم این بار قیمت و یا هم قیمت 7 را بگیریم و فقط یک رایت شیفت بدیم. پس ما میگیریم 3 نوشته می شود 1 و همچنان برای 7 for 7. حالا پرینت میکنیم بعد از کنترل اس و میبینیم برای ما 3 پرینت کرد. باید ما در لاین جداگانه پرینت کنیم و حالا اگر ما پرینت کنیم میبینیم که ما لفت شیفت خود رایت شیفت خب ما دیدیم که 20 گرفت وقتی که ما 5 را لفت شیفت دادیم، 2 لفت شیفت دادیم و اگر 7 را 1 رایت شیفت بدیم ما قیمت ما 3 میگردد. پس این بود بیتوایس اپریتر. تا بعد، خدا نگهدار.